سلام، من مجتبی میردخان هستم. امروز میخوایم طریقه نصب میکروتیک رو روی سرور مجازی هدسنر بهتون آموزش بدم. حالا به خاطر اینکه هدسنر هم قیمتاش پایین هست، همین که سرعت بالایی داره، ما از این سرویس دنده استفاده میکنیم. بعد از ورود به صفحه مدیریت هدسنرتون یا همون کلود کنسول، شما میتونید سرور مجازیاتون رو دسته‌بندی کنید از طریق ایجاد مثلا یه پروژه جدیدی. حالا من یه دونه پروژه از قبل داشتم که یه دونه سرور مجازی داخلش هست. میتونیم یه پروژه جدیدی ایجاد کنیم. اسمش رو همون میکروتیک میذارم. این کلا هدفش همون دسته‌بندی سرور مجازیاتون هست. وارد پروژه میشید، اینجا گزینه اد سرور رو بزنید، میتونید یه سرور مجازی رو ایجاد کنید. سایت هدسنر تو 3 تا کشور میتونید سرور مجازی رو انتخاب کنید. حالا خود آلمان که 2 تا شهرش داره، کشور فنلاند و آمریکا هم که تازگی ها اضافه شده. حالا پیش‌فرضش که خود همون فنلاند است. حالا من قبلا تست کردم، یه خورده از آلمان پینگ تایمش پایین‌تر بود. تقریبا شبیه بود ولی یه خورده پایین‌تر بود. حالا یه بخاطر خلوتی سرورهاش هست یا حالا خاطر فاصله کمتر. به هر حال همون پیش‌فرض رو انتخاب میکنیم. قسمت دوم ایمیج، حالا ما هیچ کدوم از اینا نیازی نداریم چون قراره میکروتیک نصب بشه. پیش‌فرض باشه، بعدش اینو پاکش میکنیم. قسمت تایپ هست، اینجا میتونید سرور مجازیتون از نوع دیدیکیت باشه یا اون استاندارد خودش. دیدیکیت ها از منابع بالاتری استفاده میکنن و حداقل اینجا 8 گیگ رم داره و 80 گیگ فضا هست که تقریبا 20 یورو ماهیانه هزینهش میشه. برای کارهای معمولی همون استاندارد هم خوب است، مثلا برای همون میکروتیک، برای مثلا ایجاد یه وی پی ان یا یه سری کارهای دیگه، همین 611 ما با 2 گیگ رم که ماهیانه 3.5 یورو میشه، این تقریبا جوابگوی کار ما هست. حالا بستگی به نیازتون میتونید انتخاب کنید هر پروفایلی که دوست داشتید. گزینه 4 5 6 7 8 اینا حالا فعلا نیازی بهش نیست. نیم رو انتخاب میکنید، میکروتیک CHR رو در نظر میگیریم و الان اگر گزینه Create and Buy Now رو بزنید، سرور مجازیتون ایجاد میشه. من چون قبلا یه دونه سرور مجازی خریده بودم فعلا میتونم بدون پرداخت هزینه سرور مجازی ایجاد کنم. فقط بعد از 1 ماه باید فاکتورش رو پرداخت کنم تا سرورم تمدید بشه. یه آی پی براتون در نظر گرفته، آی پی ثابت هست و این سرور مجازی آماده استفاده است. برای این کار، برای نصب میکروتیک شما وارد سرور مجازی میشید، از گزینه Rescue Enable Rescue and Power Cycle رو بزنید، فعال کنید. اینجا Linux 64 باشه، گزینه Enable رو بزنید. اینجا به شما یه یوزرنیم پسورد میده که از طریق نرم افزار پوتی یا حالا هر نرم افزاری که از طریق پروتکل SSH میتونید شما ریموت بزنید، میتونید از اینا استفاده کنید و حالا بهتون میگم چه نیازی میشه. آی پیشو کپی میکنیم، نرم افزار پوتی گزینه SSH داره، تلنت داره. حالا اینجا پروتکل SSH برای ما فعال است. آی پیشو میزنیم، اوپن اوکی بزنید، یس رو بزنید، یوزرنیمش که روت هست، پسورد هم با کپی روی گزینه کپی میشود. خب الان ما به ترمینال این سرور مجازی دسترسی پیدا کردیم. برای نصب میکروتیک شما وارد سایت میکروتیک میشید، mikrotik.com و دانلود. از بخش دانلود کلا شما میتونید همه فایل های مورد نیازتون، حالا
بستگی داره به چه نیازی داشته باشید. مثلا بخواید دستگاه سخت افزاریش رو آپدیت کنید، از اینجا میتونید استفاده کنید. گزینه‌های مختلف داره برای دستگاه مختلف. ما اینجا به میکروتیک CHR یا همون کلاود هاستد روتر نیاز داریم. اینجا گزینه میگردید را دیسک ایمیج رو پیدا میکنید، بعد نسخه استیبل هم ما قرار هست نصب کنید. اینجا نیاز نیست شما دانلود کنید، چون قراره که مستقیم از داخل خود سرور دانلود بشه و با استفاده از ابزار مخصوصش اونو اکسترکت کنید داخل هارد خود سرور مجازی. پس ما اینجا راست کلیک کردید گزینه کپی لینک آدرس رو میزنیم. این باعث میشه چی اتفاق بیفته؟ آدرس دانلودش میره تو حافظه کلیپبورد ما. حالا برمیگردیم به نواسط پوتی با استفاده از دستور curl. اینجا راست کلیک میکنید، آدرس فایلمون اینجا میذارید، فانزیپ. الان اینجا باید مسیر هارد رو بهش بدید. حالا به صورت پیش‌فرض STA هست و این کدم ادامه تایپ میکنم. الان فایل دانلود شد و اکسترکت شد داخل هارد سرور مجازیتون. اما اگر برگردیم داخل سرور مجازیمون واسه از این کنسول شما میتونید نگاه کنید. باید یه ریبوت هم بزنید، باید سرورتون رو یه ریست کنید. من ریبوت میزنم، اینجا مشخص هست چه اتفاقی داره میفته. خب حالا اگر اینجا نگاه کنید میبینید که میکروتیک نصب شد و الان شما با استفاده از نواسط وین باکس خود میکروتیک میتونید بهش لاگین کنید. اینجا آی پیشو کپی میکنیم. خب یوزرنیمش که ادمین است، پسوردم خالی میذارید. خب میکروتیک وارد شد. شما باید در اولین مرحله رمز براش تعریف کنید. حتما مهمه رمز رو براش تعریف کنید. میکروتیک شما آماده استفاده است.